بچه‌ها بریم ببینیم خونه من قشنگتر میشه یا خونه توت فرنگی که رفت. بچه‌ها این خونه منه که ساختم و بچه‌ها خونه توت فرنگی که رفت اینجاست. خونه توت فرنگی که رفت تا اینجاست. خب بچه‌ها یه کمی راهش طولانیه ولی خب اینجا هم خونه توت فرنگی که رفته. بچه حالا شما نظر بدید خونه کدوممون قشنگتر شده. اگه خونه توت فرنگی که رفت قشنگتر شده کامنت ها رو پر کنید از رنگ قرمز و اگه خونه من قشنگتر شده کامنت ها رو پر کنید از قلب سبز. ببینم خونه من قشنگتر شده یا خونه توت فرنگی که رفت.